بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام علی سیدنا رسول الله و علی آله و اصحابه و من والاه. اما بعد، بینندگان عزیز و ارجمند شبکه جهانی شارجه، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه حقیقت جن در خدمت شما ایزن هستیم. اون برنامه‌ای که هدف از اون اینه که بسیاری از ما مسلمانان درگیر این موضوع هستیم و مشکلاتی داریم و خیلی از ماها برای رفع این مشکلات مراجعه میکنیم به افراد شیاد و سودجو. هدف ما از این برنامه اینه که ما اون روش اسلامی و روش صحیح رو برای شما بینندگان بیان بکنیم و اون روش صحیح رو توضیح بدیم که چگونه اگر خدای ناکرده یکی از شماها درگیر این مسائل شدید، خودتون رو علاج کنید و به دنبال این شیادان و دجالان نباشید. در برنامه گذشته ما در مورد اصناف یا گروه های جنیان صحبت کردیم و گفتیم که رسول الله صلی الله علیه وسلم به ما خبر دادند که جنیان به 3 دسته یا 3 گروه تقسیم میشن. گروهی که طیار هستن، یعنی در هوا پرواز میکنن، اینا بهش میگن جنهای طیار، یعنی پرواز کننده. و خطرناکترین جنها هم همین جن طیار هست که پرواز کننده هستن و خیلی وقتی که حتی رقیه خونده میشه اینها سریع بیرون میرند و خیلی دیر نمایان میکنن بر روی اشخاص. گروهی هستند که سگها و مارها تشکیل میدن. خیلی از سگها و مارها ممکنه در اصل جن باشن و به شکل مار و سگ در آمده باشند. این باز یک دیگر از گروه جنیان هست و در احادیث هم ما داریم که رسول الله صلی الله علیه وسلم بیان فرمودند که سگ سیاه یا گربه سیاه یا مار سیاه اینها جن هستند، از جنیان هستند و خصوصا مار سیاه اگر شما در خونه و منزل دیدید بلافاصله به کشتن اون اقدام نکنید، بلکه به او اخطار بدید و انذار بدید که از خونه بره بیرون. 3 بار انذار میدید و بعد از بار 3 اگر انذار رو نپذیرفت و بیرون نرفت، دیگه این مشخص میشه که این مار اصلی است، نه از جنیان نیست. اگر او رو بکشید مشکلی نیست و حتی اگر از جنیان هم باشد، وقتی که 3 بار انذار دادید و او رو کشتید بازم مشکلی پیش نمیاد. ولی اگر بدون انذار اونو بکشید، خدای نکرده اگر از جنیان باشند، بعدین شما رو اذیت و آزار میرسونن و دچار مشکل میکنن. این گروه دوم. گروه سوم گروهی هستند که هم مقیم هستند هم مسافر. یعنی بعضی وقتا همراه شما در خونه و منزل سکونت میگزینند، بعضی وقتا مسافرت میکنن، میرن. یعنی ممکنه به دنبال شما هم بیان. مثلا شما از این منزل سکونت دارید، بیرون میرید جای دیگه، اینا هم همراه شما میان. پس گروهی هستند که هم ممکنه مقیم باشن و هم مسافر بشن. این 3 گروه. اما موضوع بعد، فرق بین فرشتگان و جنیان. آیا فرشته و جنیان یک گروه هستن یا نه؟ بعضی اعتقاد دارن که میگن عالم جن و عالم فرشتگان یکیست، در حالی که این اشتباه هست و خطا هست. در اصل ملائکه صنفی هستند و جنیان صنف دیگر. یعنی ملائکه خلقی از خلق خدا هستند که از نور آفریده شدند و دستورات الهی رو بدون چون و چرا اجرا میکنن، هرگز معصیت الهی انجام نمیدن و یفعلون ما یؤمرون و انجام میدن اون چه که به آنها امر داده میشه. این عالم فرشتگان هستند که از نور آفریده شدن و هرگز معصیت و گناه نمیکنن و
اما جنیان گروه دیگری هستند که خلقت اونها از آتش هست و از آتش آفریده شدند. یعنی خداوند در قرآن کریم میفرماند خلق من مارج من نار، خلقت شدند از شعله شدید آتش. مارج من نار یعنی شعله شدید آتش که با سیاهی مخلوط، یعنی از بس که شعله ور هست و زیاد، یعنی دیگه به سیاهی میزنه. در حدیث ما داریم که رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرمایند که خلقت الملائکه من نور و خلق الجان من مارج من نار و خلق آدم مما وصف لكم. میگه ملائکه خلقتشون از نور هست و جنیان خلقتشون از شعله آتش بسیار شعله ور که به سیاهی میزنه هست و آدم از اون چی که برای شما گفته شده که از همون خاک باشه آفریده شده. من حمأ من صلصال من حمأ مسنون، از خاکی که با آب مخلوط شده آفریده شده. پس پیامبر صلی الله علیه و سلم در این حدیث بین فرشتگان و بین جنیان فرق گذاشته و این دلیل بر اینه که اینها دو عالم جداگانه هستند. درسته که ما فرشتگان و جنیان رو نمی بینیم و عالمی هستند که از دید ما پنهان هستند، ولی اینها دو عالم مختلف هستند، عالم فرشتگان و عالم جنیان و شیاطین، و هرگز در اصلشان مثل هم نیستند و در صفات هم هیچ تشبیه و شباهتی به هم دیگر ندارند. بلکه ما وقتی میگیم که فرشتگان لا یعصون الله ما امرهم و یفعلون ما یؤمرون، یعنی هرگز فرشتگان معصیت الهی رو انجام نمیدن و هرچی به اونها امر شد انجام میدن و فرشتگان هرگز نمیخورند و نمیآشامند. فرشتگان خوردن و آشامیدن در زندگی اونها وجود نداره. اما جنیان فرق میکنند، از آتش یا شعله آتش آفریده شدند، میخورند، میآشامند، دروغ میگن، معصیت میکنند، معصیت پروردگار میکنند. و حالا آیا فرقی هست بین این دو؟ میان زمین و آسمان فرق است. پس بین جن و فرشتگان فرقهای بسیار زیادی است. حالا خلقت جن چه موقع آفریده شده؟ حالا از بدایت خلقت جن کسی نمیتونه چیزی بگه و قول جزم و جازمی وجود نداره که انسان بتونه بگه که جنیان چه موقع خلقت شدند. اما به طور یقین ما میتونیم بگیم که خلقت جن قبل از خلقت انسان بوده. خلقت جن قبل از خلقت انسان بوده، به خاطر اینکه خداوند در قرآن کریم در چندین جا اشاره فرمودن به این امر که ولقد خلقنا الانسان من صلصال من حمأ مسنون والجان خلقناه من قبل من نار السموم. پس اینجا این آیه دلالتی بر این داره که قبل از خلقت انسان جنیان خلق شده بودند و خداوند جن رو خلقت کرده. پس ولقد خلقنا الانسان من صلصال من حمأ مسنون، به درستی که ما انسان رو از خاکی که با آب مخلوط شده و گذاشته شده، حالا به صورت طوری در اومده که دیگه بو از اون میاد، یعنی گندیده شده، خلقت شده از اون خاکی که با آب مخلوط شده. والجان خلقناه من قبل، اما جنیان رو قبل از خلقت انسان ما اونها رو خلق کردیم از من نار سموم، از آتشی که بدون دود است. پس
این دلالت بر این میده که جن قبل از انسان خلق شده بوده و وجود داشته. و اما قولی هست که عقیده دارن که و میگن که جن قبل از انسان به 2000 سال، یعنی قبل از انسان خلقت شده و این دلیلی از کتاب و سنت درش وجود نداره و بلکه گفتاری است که ممکنه راست باشه ممکنه دروغ باشه، چون دلیلی بر صحت اون وجود نداره. حالا ما کار نداریم که چند سال قبل خلقت شدن، بس اینه که دلیل وجود داره از قرآن کریم که دلالت بر این میده که جنیان قبل از انسان خلقت شدند و وقتی که خداوند انسان رو خلقت کرد امر کرد به شیاطین که سجده بکنند برای آدم. وقتی که خداوند امر کرد به فرشتگان و اذ قلنا للملائکة اسجدوا لآدم فسجدوا الا ابلیس ابی واستکبر. ابلیس که سردمدار جنیان هست و رئیس جنیان هست و بزرگ جنیان هست، این از سجده کردن برای آدم سر باز زد و نافرمانی امر خدا کرد و به خاطر همین نافرمانی و تکبر خداوند او را از بهشت راند. الا ابلیس ابا و استکبر، ابا کرد یعنی خودداری کرد و تکبر ورزید و کان من الکافرین و از جمله کافران شد. حالا بعضیا خیال میکنند که گفتیم که میگن جن از همون فرشتگان بوده. این قول درست نیست. حالا درسته که ابلیس در بهشت بوده و به خاطر اون عباداتی که میکرده همراه فرشتگان در بهشت بوده. حالا این امر ممکنه باعث تلبس این امر شده که خیال بکنن که از فرشتگان بوده، در حالی که نیست. و کان من الجن، خداوند وقتی میفرمایند که کان من الجن ففسق عن امر ربه، شیطان از جنیان بود و فسق و فجور کرد و نافرمانی امر خدا کرد و دستورات الهی رو سرپیچی کرد و از جمله کافران گشت. حالا خلقت جن از چی بوده؟ ما گفتیم که جن خداوند اونها رو از آتش آفریده و دلیل اون هم خداوند میفرماید والجان خلقناه من قبل من نار السموم، میگه ما جنیان رو قبل از انسان از آتشی بدون دود اون رو آفریده ایم. نار سموم یعنی آتش بدون دود. بعضی هم میگن که بادی بسیار داغ هست که کشنده هست، ولی خب نار سموم همین آتش بدون دود هست. و در سوره الرحمن خداوند میفرماید و خلق الجان من مارج من نار، مارج من نار از همون شعله آتش. و در حدیث هم که ما اشاره کردیم که خداوند که معذرت میخوام رسول الله صلی الله علیه و سلم در حدیث صحیح فرمودن که خداوند فرشتگان رو از نور آفرید و جنیان رو از شعله آتش و انسان رو از خاک آفرید، از اون چی که برای شما وصف شده. اما صفت خلقت جن ما در مورد خلقت جنیان و شکل اونها و حواس اونها چیزی نمیدونیم مگر اون چی که خداوند برای ما بیان فرموده و برای ما بازگو کرده. و ما میدونیم که
جنیان دارای قلب هستند. خداوند در قرآن کریم به این امر اشاره می‌فرمایند که جنیان دارای قلب هستند و دارای چشم هستند، دارای گوش هستند و همچنین شیاطین صدا دارند. خداوند در قرآن کریم در سوره اعراف می‌فرماید ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والانس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم اعین لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها اولئک كالانعام بل هم اضل. پس در این آیه خداوند صریحاً می‌فرمایند که جنیان دارای قلب هستند، دارای چشم هستند، دارای گوش هستند و جنیان همچنین صدا دارند. پس خداوند می‌فرمایند که ما خلقت کردیم، ایجاد کردیم برای جهنم بسیاری از جنیان و انسیان رو و انسانها رو که این جنیان و این انسانها قلب‌هایی دارند که هرگز درک نمی‌کنند و چشمانی دارند که به وسیله اون نمی‌بینند، حقیقت رو نمی‌بینند و گوش‌هایی دارند که حقیقت رو نمی‌شنوند. اولئک کالانعام، اینها همانند حیوانات هستند بلکه گمراهتر از حیوانات هستند. در جای دیگری خداوند در مورد صدای شیاطین می‌فرمایند که واستفزز من استطعت منهم بصوتک، یعنی تو میتونی که، یعنی اگر میخواهی بشوران یا خشمگین نشون کن هر اون چی که توانستی از اونها رو به وسیله صدایت. پس و در احادیث هم ثابت شده که شیطان زبان داره و شیطان خوراک میخوره، شیطان مینوشد و شیطان خنده میکنه. اینها همه دلالت بر این میده که خلقتی هست که همانند خلقت انسانه ولی خلقت اون طوری دیگری است و خلقت انسان طوری دیگری است و شباهت‌های بسیار زیادی به هم دارند که در خوردن و آشامیدن و صدا و گوش و چشم و زبان و اینها همه مثل هم هستند ولی در شکل و در شمایل اینها فرق میکنند. انشاءالله در برنامه آینده در مورد قدرت جن صحبت خواهیم کرد که چه قدرتی خداوند به جنیان داده. امید است این برنامه تا اینجا مورد توجه و استفاده شما ایزان قرار گرفته باشه. تا دیداری دیگر و برنامه دیگر همیشه شما ایزان رو به خداوند بزرگ میسپارم و آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.